محصول جدیده. پدرم دوست نداره تو دوروبر من باشی. لطفاً از اونجا بیاییم بیرون آقای مراد زادمنش. کولم رو جا گذاشتم. تنظیم کن کچه بیرون. دختر شما دچار مسمومیت شدید با مواد مخدر شده. تو زندگی اون دختر رو نابود کردی. آره عنکبوته. بازم خواب دیدی کیان؟ این کابوس لعنتی ول کنم نیست. بعد از حادثه یکیارش آرامشم رو از دست دادم. دلخوشیم فقط اینه که بهادر از بین رفت. اومدی حامد جان؟ مامان چی شده؟ دکترها چی میگن؟ گفتن باید سریع عمل بشه. موندم پول عمل رو از کجا تهیه کنم؟ عملش کنیم. مشکل مالیشو من درست میکنم. به یکی از آشناها زنگ زدم بیاد. حالا ببینم ازش کمک مالی بگیریم. به کمک هیچ کس احتیاجی نداریم. هر طوری شده جورش میکنم. سلام، منم حامد. مهندس، نظرت عوض شده که این موقع مزاحم شدی؟ پای هزینه یه عمل بابام وسطه، وگرنه هیچ وقت به زنگ نمیزدم. داری و حرفات ناراحت هم میکنی. بچه من، حالا یه شیمیدان شدی قیافه نره. پول لازمم بدجوری. اونم حله، شماره حساب بده، سه بشنوری حسابته. الان کجایی؟ بیام دنبالت؟ آدرس و شماره رو برات میفرستم. مادر گلم، نگران نباش، پول جور شد. از کجا پولشو جور کردی؟ از کی گرفتی؟ دیگه نپرس. این کارت بانکی من پیشت باشه. من که رفتم شما برو صندوق. هرچی هزینه داشت با این کارت پرداخت کن. سلام آقا حامد. سلام ریحانه جان، چرا به زحمت افتادی؟ سلام زهرا خانم، ببخشید دیر اومدم.
شما و علی آقا خیلی در حق ما لطف دارین. اختیار دارین؟ این چه حرفیه؟ راستی آقا حامدو دیدم خیلی عجله داشت، براش مشکلی پیش اومده؟ عمل باباش به تأخیر افتاد، حامد مجبور شد از دوستش پول قرض بگیره. آخه کی اینقدر پول راحت به کسی میده؟ دلم شور حامدو میزنه. اینو به عنوان یک کمک ناچیز از من قبول کنی. بازم مشکلی بود با من در میون بذاری. اما حامد به فهم ناراحت میشه. این چه حرفیه؟ هر موقع داشتین با هم حساب میکنین، تو این شرایط تعارف نکنین. آخه نداره، حق همسایگی همینه دیگه. یادتون هست اون سالای بد اقتصادی من و عماد مستاجر شما بودیم، چقدر به ما محبت کردین. خوبیای شما از ذهن ما پاک نمیشه، حالا نوبت جبران ماست. ریحان خانم، شما مثل دختر خودمین، اگرم محبتی دیدین از خودتون بوده. پس یه خواهشی دارم، به علی آقا سفارش کنین مواظب حامد من باشه. نمیدونم چرا اینقدر نگرانشم. خدا کنه این دفعه درست کار کنه. این چندمین آزمایشیه که دارم انجام میدم. آخه چادر ضد انفجارم شد اسم که واسش گذاشتی، یه اسم بهتر میذاشتی. معلومم نیست به چه درد میخوره. خب حالا بذار آزمایش کنم. 3 2 1. علی آقا خیلی مهمه، زیر آب جواب داد، بالاخره موفق شدم. همین؟ شوخی کردم، سفارشم میگیری؟ چرا که نه، سرمایه گذار خوب سراغ داری؟ با بخش تحقیقات و فناوری اداره در میون میذارم، اونا خیلی به اینجور مسائل علاقه‌مند هستن. علی آقا منم اختراعمو بیارم. من باید زودتر برم، امروز جلسه دارم. فعلا خداحافظ. سلام علی، من بیمارستانم همراه زهر خانوم. خیره انشالله، اتفاقی افتاده؟ نه نگران نشو، فقط در مورد پسرش میخواستم باهات صحبتی داشته باشم. حتما، الان دارم میرم جلسه، خودم با تماس میگیرم. فعلا خداحافظ. بهادر؟ مدارکی از تحرک گروهی سازمان یافته از تولید کننده مواد مخدر گل در شکل‌های مختلف در شهر به دست اومده که با هدف قرار دادن جوانان و دانشگاهیان تا الان که در خدمت شما هستم متاسفانه چندین قربانی را از ما گرفته. این گروه تبهکار با استفاده از مدرن ترین و پیچیده ترین تجهیزات روز دنیا در تهیه انواع مخدرها شروع به فعالیت کرده و ما رو با خطر جدی مواجه کرده. با شنیدن گزارش محرمانه سرگرد عماد، وظیفه دستگاه‌های اجرایی و تشکل‌های زیر ربط و بقیه اعضای این کمیته سنگین‌تر شده.
بنابراین تصمیمات اجرایی را مطرح و مبارزه با این جریان شوم و شیطانی از این لحظه به عنوان اولویت اول این کمیته وارد فاز عملیاتی خود می کند. خب همه جون، پول به حسابت واریز شد، اینقدر عبوس نباش دیگه دوست من. رامین، هزار بار بهت گفتم من دوست تو نیستم، از سر نیاز باهات همکاری کردم. آره خب، ولی وقتی من از یه پول میره زیر زبون آدم دیگه اصلا به این چیزا فکر نمی کنه. چی کار باید بکنم؟ تو آشپز خونم میخوام مقداری آب نبات درست کنم. آشپز خونه؟ آب نبات؟ آره دیگه، بریم تا برات بیشتر بگم. خدایا همه مریضا رو شفا بده، مریض منم شفا بده. خدایا هرچی که خیر و صلاحه برای حامد من مقدر کن. الهی آمین. سلام زهرا خانم، خواستم حال همسرتون رو بپرسم و اینکه کم و کسری نداری؟ سلام ریحانه جان، نه ممنون از شما، همونطور که فرمودین دست به پول حامد نزدم و از کارت شما هزینه رو دادم. کار خوبی کردین، من با علی در مورد حامد صحبت کردم، علی گفت مراقب حامد هست. وای ممنونم ریحانه جان، خدا خیرت بده، خیلی محبت کردین، دعاگوی شما هستم، انشالله خدا بهتون سلامتی بده. کاری که خواستی رو انجام دادم، منو برسون بیمارستان. بز این جنسا رو بدم بعد میرسونمت. رامی من از کنار تو بودن حالم داره به هم میخوره، میگم برم گردون. ساکت شو ببینم اینقدر نرو رو مخم. آها رسیدیم، اون آشش خودشه، جانشین خلف آقا مرداد، روحت شاد. پسره احمق کجا؟ علی آقا این ترکیب جدیده، این پسر حامده که گفتی مراقبش باشم، فکر میکنی با کی دم خوره؟ رامین فرفره، عامل اصلی توزیع منطقه که دنبالشیم. واقعا نگران حامد شدم. اینم بگم با دعوا از رامین جدا شده، انگار باهاش جور نیست. علی آقا من برم دنبال رامین. کیان برو دنبال رامین، حامد میدونم کجا پیداش کنم. تمام شیرو کجایی؟ النا رو فعال کن. دارمت کیان. النا فعال مثل همیشه. پیدات کردم. از اونجا رفت؟ محاله. لینک دوربین مدار بسته رو متصل میکنم. ماشه مادر گل. مسئولیت کارمون قبول میکنم و هر جور همکاری رو با سرگرد انجام میدم.
پسرم، دعای من به همراهت، به خاطر ما دوچار درد سر شدی، خدا کمکت میکنه ایشان. ببخشید متوجه اومدن شما نشدم. سلام از من جناب سرگرد. خیلی خیلی ممنونم از زحماتی که کشیدیم. مادرم به من گفت باید به اجتماع اعتراف کنم. من نان زحمت کشی پدرم رو خوردم و فقط از دستان پینه بسته اون خجالت میکشم. من در اختیار شما هستم. اولا آقا حامد وظیفه داشتیم هر کمک از دستان برمومد انجام. فعلا خوشحال باش که عمل پدرت با موفقیت انجام شد. خوشحال؟ تو رو خدا با من رو راست باشین، شما از همه چیز خبر دارین درسته؟ شما میدونین من از کسی که پول قرض گرفتم چی کار است؟ من با اون آدم همکاری کردم. قانون میگه شما معاونت در جور داشتین. پس معطل چی هستین؟ دستبند بزنین به من. دستبند؟ بابا اینقدرم شلوغش نکن، مجری قانون میدونه چی کار کنه. اگه اینجا کاری نداری با من به اداره پلیس بیا تا بگم چی کار کنی. من رسیدم، حدس میزنم اینجا انبارشونه. تنهاست، برم داخل؟ مراقب باش کیان، وایسا تا نیروی عملیاتی برسه. از بازی اخراج ایرانی کیان، کیان از دست تو دیگه خسته شدم. باید این فکر اساسی برات بکنم، از شرط راحت بشم. اینطوری که پیش میره کل تجارت منو به هم میزنی. قربان، مهمونای خارجیتون اومدن. کار تاری بود. البته اون گجت چادر ضد انفجاریت هم خیلی کمک کرد. خودم اولین مشتریشم. ممنون. حالا ها مونده تا گجت های منو بشناسیم. حالا با این چی کار میکنیم؟ فعلا کارش نداریم تا به هوش بیاد. اون مخفیتون صرف زنه باید برامون همه چیز رو تعریف کنه. بگو کی پشت توزیع مواده؟ برای کی کار میکنن؟ گفتن برای شیطان. بعد از حادثه کیارش روحی خوبی نداشت. اسم اون آدم نبود؟ آدم نه، یه شیطان. بهش میگن شاهزاده تاریکی. نظر حادثه کیارش برای بقیه
توی جوان هم اتفاق.